آیا می دانستید که برخی از خدام و موکلین هستند که به محض اینکه شما در چله اونها وارد بشید باعث میشه که زندگیتون نابود بشه و یا مخاطرات بسیار بسیار زیادی زندگیتون رو تهدید بکنه. امروز برای شما عزیزان سلسله برنامه‌هایی رو شروع خواهم کرد که در این سلسله برنامه‌ها بیش از پیش به جزئیات برخی از چله‌نشینی‌ها و همچنین شناخت بعضی از خدام خواهیم پرداخت. اون چیزهایی که خیلی از اساتید به شاگردان خصوصیشون نمیگند و متاسفانه خیلی از افراد ناخواسته و یا نادانسته زندگیشون در این راه از بین میره. پس با من همراه باشید تا امروز اولین قسمت از این برنامه رو شروع بکنیم با هم و برای شما یک سری از خدامی رو به اصطلاح بشناسونم و بهتون معرفی بکنم که در چله اونها وارد شدن یعنی نابودی و مرگ. بریم تا انتها با من همراه باشید. با نام و یاد دادار پایدار خدای یگانه و با درود و عرض ادب به پیشگاه شما گرامیان و همراهان کانال، امیدوارم در هر کجایی که هستید به دور از کجی و کاستی همراه با تندرستی باشید. بارهای بار به شما عزیزان تکرار کردم اگر میخواید در زندگیتون بهترین ها نصیبتون بشه و لطف خداوند، نور خداوند در زندگیتون باشه، یادتون نره به بزرگترها، به پدر مادرتون خدمت بکنید. عزیزان و گرامیان، در کانالم بنده از مدت‌های قبل در زمینه واقعیات ماوراءالطبیعه براتون صحبت کردم. پلیلیستی هست در کانال به نام واقعیات علوم غریبه و تسخیرات. شما میتونید این پلیلیست رو وارد بشید و خیلی از اون برنامه هایی که شاید تا به امروز موفق به دیدنش نشدید رو ببینید. در اونجا برای شما پرده برداری کردم از رازهایی که شاید خیلی از اساتید اون رو به شما بیان نکنند و خیلی از اساتید به شما این رو نگن که اگر پا در فلان راه گذاشتید باعث میشه مخاطره براتون ایجاد بشه و البته که علوم غریبه راهی است پر از مخاطرات، پر از خطر، پر از مسائل، مشکلات و در این راه چیزی رو به آسان به کسی نمیدن. اون عزیزانی که میان به عنوان استاد که خدا میدونه تا دیروز چه کار میکردن، امروز شدن فضای مجازی و استاد شهر و شهور عوالم غریبه که مرتبا من چند برنامه از این عزیزان رو، تعداد یکی دوتا هم نیستن، که در 3 روز، در 2 روز، در 1 روز، در 3 روز جن بگیرید، تسخیر بکنید، فلان موکل رو، فلان خادم رو تسخیر بکنید و این اوهامات ذهنی خودشون رو برای جلب مشتری و برای جلب دیگران به سوی پرتگاهی که در ذهن خودشون ساختن هدایت میکنن و مردم رو به این جلب میکنن که شما اگر با فروختن یک سری از آرزوهایی که محاله و واقعا پا گذاشتن در اون آرزو اگر به واقعیت تبدیل بشه باعث میشه زندگی شما نابود بشه، شما رو به قهقرای تاریکی میکشونن. از اون آکادمی علوم فریبه، هوشمند ناهوشمند تیا بگیرید تا کسانی که متاسفانه شما رو در دامهایی میندازن که از این دامها بیرون اومدن دیگه محاله و باید با جونتون و زندگیتون معامله بکنید. پس یادتون باشه عزیزان، کسانی که به شما آرزو میفروشند، به شما دلخوشی میفروشند، به شما آن چیزهایی که واقعا در گرفتنش باید تلاش‌های بسیار بکنید میفروشند، از اونها دوری بکنید. اینها چیزی جز بدبختی برای شما برمغان نمیارن. من در هر برنامه این رو گفتم به شما عزیزان، دوستان، من اگر دوست شما نباشم دشمن شما نخواهم بود و به عنوان یک هموطن، به عنوان یک همزبان شما را از خیلی از مخاطرات سعی کردم آگاه بکنم، چون وظیفه بنده این هست که چیزی رو میبینم به شما آگاهی برسونم. و اما بریم سراغ برنامه امروز. همونجور که عرض کردم برای شما یه سری برنامه ها در صددش هستم که درست بکنم و این برنامه ها روالی و سلسله برنامه ها، حالا ممکنه چند برنامه باشه، در این که
سمت چه خادمینی، از چه گروههایی نریم و چه کارهایی رو انجام ندیم که در زندگیمون اتفاقات مرگبار یا اتفاقاتی که با سلامتی یا جان خود و اعضای خانواده به اصطلاح معامله میشه، سمت این مسائل نریم. حالا چه کار بکنیم و چه ها هستن؟ من از پایین دست شروع میکنم. دوستان عزیز، در برنامه‌های قبلی که اصطلاحاً تسخیر سلاطین هست و اون رو هم میگذارم که در انتهای همین برنامه برید اون رو هم نگاه بکنید، در اونجا من صحبت کردم در مورد سلاطین جن و همچنین کبار یا بزرگان ارواح. حالا خیلی از عزیزان من دیدم در فضای مجازی مثلا میان میگن تسخیر سلطان احمر مثلا در 3 روز، تسخیر فلان پادشاه، در تسخیر میتترون. باعث خنده هست، یعنی واقعا خنده آوره کسی که میاد و برای شما میگه شما به اصطلاح برید میتترون رو تسخیر. اگر حتی فردی انقدر ذهنش و آگاهیش تا یک حدی برسه که میتترون چه موجودی، اصلا حرفی از این باب بر زبانش نمیاره، چه بیاد برنامه‌ای بسازه و در اون برنامه شما رو به این مسیر هدایت بکنه. اولین چیزی که باید بهتون بگم و نسبت به او آگاهی داشته باشید این هست که به هیچ وجه آسان سمت خادمین آب طبع نروید. نمیگم اساتید نرفتند و آدم هایی که کار کشته هستند نرفتند، رفتند، خیلی ها رفتند، خیلی ها پا گذاشتند در این مسیر، خیلی ها رفتند، عهد هم بستند. ولی دوستان عزیز، 2 طبع از 4 طبع در خدام، این که عرض میکنم در جنیان هست، همون جور که عرض کردم من فعلا از طبقه جنیان و آنچه که معروف هست در زبان عامیانه به شیاطین، از اونجا به اصطلاح برای شما میخوام صحبت بکنم. اولین و مهمترین پله و مهمترین درس این هست که شما بدونید عزیزان، در این تبایعی که خب آتشی ها هستند، بعد خاکی ها هستند، بادی ها هستند و آبی ها، یکی از خطرناکترین خدام در این تبایع خدام آبی هستند. بسیار بسیار قدرتمندند و معمولاً برای ارتباط گرفتن از با این موجودات اولا چله هاشون چله های 20 روزه 30 روزه اینها نیست، معمولاً چله های زیادی دارن، یعنی طول دوره چله و دوران چله شون زیاده. و اگر به شما جایی گفتن که شما مثلا فلان موکل یا فلان خادم طبعش آب هست و شما میتونید مثلا در 21 روز برید با اون ارتباط برقرار بکنید، به عهد از او بگیرید، زهی خیال باطل. فقط باعث میشه چون موکلین آبی از تبایع مختلف تغذیه میکنن و تغذیه اونها در بالاترین درجه از تغذیه انرژی هست. چند مدل از اینها ما داریم که تغذیه هاشون به اصطلاح تغذیه های انرژی، چون میدونید که اینها به اصطلاح میشود گفت که فقط از انرژی شما و هدایای شما تغذیه میکنن. برای اینکه شما بتونید با اینها ارتباط برقرار کنید نیاز دارید که انرژیتون رو هدیه بدید و حالا مسائل دیگه هم هست که میتونید در این باب به اصطلاح ازش استفاده بکنید و حالا جایگزین انرژی باشه و اینها. منتها بالاترین درصد دریافت انرژی و داد و ستد، همون جور که اینها قدرتمند هستند و انرژی زیادی میتونن در اختیار شما بذارن، همون جور هم برای ارتباط گرفتن با اینها و به اصطلاح کانکت با اینها بالاترین درصد گرفتن انرژی از اینهاست. معمولا با قربانی ها اثر گرفتن انرژیشون کم نمیشه، یعنی قربانی های مثل خروس، قربانی های مثل حالا گوسفند و اینها معمولا برای ارتباط با اینها
در اکثر مواقع. خیلی از مواقع هم هست که شما میتونید مثلا با یک خروسی یا مرغی این مسئله رو انجام بدید، ولی در اکثر مواقع بالاترین چیزی که از شما میخوان خون خود شخص است و این به اصطلاح میشود گفت که هدیه خون شما با او هم نهایتا همونجور که بارها عرض کردم اثری جز مرگ و یا اگر هم مرگ به سراغتون نیاد مریضی های بسیار زیاد برای خودتون، برای خانوادهتون و خدا نکرده فرزندانتون خواهید دید. این مسئله نسبی است و باید این رو مد نظر نگه دارید. پس در مبحث کلی اولین نوع موکلی که بسیار برای شما خطرناک ارتباط برقرار کردن با او خدام آبی هستند. در مرحله دوم میرسیم به خادمینی که به اصطلاح می شود گفت شما نیاز دارید که با او برای ارتباط با او به انرژی بیشتری نیاز دارید، نه به اندازه آبی ها و اون هم خدام بادی هستند. خدام بادی هم بسیار بسیار در رده داد و ستد انرژی بالایی از شما دریافت میکنن، ضمن اینکه معمولا بادی ها اثر تهاجمیشون هم زیاد هست و همونجور که من بارها توضیح دادم و حالا در دید و یا در به اصطلاح با اونها بخواید شما رو در رو بشید، خیلی خدام بادی شما رو از چشم، یعنی خودشون رو از چشم شما میگیرن و نمیذارن زیاد به اونها شما بتونید نزدیک بشید و اونها حریم خودشون رو حفظ میکنن برای اینکه اگه شما خواستن ضربه بزنن در حریم ایمن‌تر باشن. خب قبل از اینکه بریم سراغ بقیه مسائل عزیزان، تا اینجا رسید اگر میبینید که این کانال برای شما ارزشمنده یا حالا سعی میکنیم که ما برای شما دانشی رو ارائه بدیم و شما ازش استفاده میکنید، کمترین کاری که میتونید بکنید هم ما رو حمایت کرده باشید و از این حالا برنامه‌ای که ما میذاریم حمایت بکنید و همچنین به الگوریتم یوتیوب که متاسفانه کانال ما یه مقداری نسبت به بقیه کانال‌های علوم غریبه خیلی اصطلاحاً درجهش پایین‌تر مونده، 2 یا چند کامنت انگلیسی برای ما بگذارید و عزیزان حتما گزینه لایک یا پسندیدن رو بزنید. عزیزانی هم که سابسکرایب یا عضو نشدن در کانال خوشحال میشیم عضو بشن و حتما عزیزان زنگوله کانال رو بزنید و بگذارید روی همه یا آل. خوشحال میشیم که عضو کانال ما بشید و قدمتون رو روی چشم ما بگذارید در کانال. عزیزانی هم که میتونن در خارج از کشور از طریق گزینه سوپر تانکس کمک بکنن به کانال سپاسگزار میشیم. هرچند اندک کمک بزرگی خواهد بود برای این کانال که بسیار بسیار فعلا در درجه کمتری مونده و حمایت بسیار زیاد شما عزیزان رو برای ادامه راه نیاز داره. خب بریم سراغ ادامه. میرسیم در خادمی. خب این مسئله رو که شما دیدید همینجور میاد تا میرسه به اصطلاحاً خاکی ها و کاری با اون ندارم. من درجه سختی رو دارم میگم که کدام خدام درجه سختی کارشون و به اصطلاح میشود گفت که ارتباط باهاشون خطرناکتر است. ما یک سری خدام داریم که این خادمین به اصطلاح سیمیا هستند. همونجور که از اسمشون برمیاد ما در خادمینی که سیمیا میکنن تعداد زیادی رو داریم، یعنی خیلی زیاد هستن که سیمیا بلدن و معمولا هم عفاریت هستن. شما عزیزان هر کجایی، این که دارم عرض میکنم این مسئله همه‌گیره، هر کجایی ارتباطی رو دیدید، دستوری رو دیدید که در مورد یک عفریت هست، یک خط قرمز سعی بکنید جلوتون بگذارید و این خط قرمز رو سعی بکنید که حریم خودتون قرار بدید با اون جریان، تا زمانی که معمولا کسانی تا زمانی که خادمین غیر ندارند یا حالا موکلی چیزی ندارند که بتونه اثر تدافعی ایجاد بکنه، سمت این خدام نرید، سمت عفاریت نرید عزیزان. عفاریت قدرتمندترین نوع موجوداتی هستند که این موجودات به دلیل قدرتمند بودن و همچنین به دلیل اثر بر روی ذهن شما و اصطلاحاً تصرف در تخیل شما
که همون سیمیا هست میتونن اثرات جبران ناپذیر رو در وهله اول در زندگی خودتون وارد بیارن و ممکن هست، من دیدم عزیزانی که وقتی وارد چله عفارید شدن نتونستن اون اثر تدافعی رو ایجاد بکنن و باعث خودکشی شده برای این افراد. دیدم کسانی بودن که حالا خودکشی کردن به هر دلیلی. آدمی رو دیدم که خانومی بوده و با سن کم، حالا از کجا دستوری گیر آورده، شاگرد کسی بوده و اومده و این کار رو انجام داده و خانواده‌اش میگفتن تا الان ایشون 3 بار چه از پنجره خودش رو خواسته بندازه پایین، چه از بالای پشتمون خودش رو انداخته پایین، چه جلوی ماشین خودش رو انداخته به دلیل تصرف در تخیل این خانم توسط افریت. این مسئله برای ایشون ایجاد شده و یکی از مهمترین مسائلی است که باید در جریانش باشید. یکی دیگر از نیروهایی که و خادمینی که شما باید حواستون باشه سمت اونها وقتی میخواید برید باید خیلی خیلی رعایت بکنید و به اصطلاح میشود گفت که تا زمانی که مثل همین عفارید بین خودتون و اون نیروهای حائل یا حفاظ نداشته باشید نباید برید. عزیزان، خدامی هستند که اساساً نیروهای سحر یا نیروهای چجوری بهتون بگم فلاکت هستند. میدونید نیرو فلاکت مثل چی میمونه؟ نیروهایی که برای اثر دعوا، برای سحرهایی مثل سحر نفاق، سحر دشمنی، سحر اینها هستن. خیلی ها من دیدم، حالا اینها حتما نیازی نداره که از طبقه‌ای که ما به اسم شیاطین میشناسیم باشن. خیلی ها هستند که ربطی هم به شیاطین ندارن، فقط کارشون سحر هست و کسانی که به اون سمت میرن فقط برای عهد سحر میرن و برای اینکه بتونن اثر سحر واقع بکنن یا برای کسی حالا چه سحر زبانبند و چه سحر نفاق، چه سحر دشمنی انجام بدن به اون سمت میرن. و متاسفانه نه تنها من آدمایی رو میشناسم که یکیش در خراسان شمالی بود، متاسفانه البته نیروهای او از شیاطین بود و زمانی که ایشون این آقا سحر میکرد، من اسمش رو نمیارم اینجا، اصلا در ایران فکر نکنم، در خاورمیانه که هیچ فکر نکنم، توی مغرب هم مثل ایشون ساحری بوده باشه. آدم بی سوادی بود ولی نیروهای بسیار قدرتمند داشت. چه شد؟ 2 بچهش از بین رفتن، خودش به وضع بسیار بسیار فجیعی از بین رفت با 1001 درد و مرض که هر روزش 100 بار بدتر از مرگ بود. یا کسی رو در همین خراسان میشناختم که ایشون متاسفانه یک ساحر بود و خب در خانوادهش یکی از عزیزانش جوان مرگ شد، خودش هم در سنین مابین جوانی و میانسالی به بدترین شکل ممکن از بین رفت. و این تازه اینها کسانی نبودن که برن خودشون چله بگیرن، اینها خدامشون از ارث بهشون رسیده بود، منتها خب برای ارتباط نیاز داشتن به چله و خب چون کسی رو نداشتن به اینها اون حربه های لازم رو بده برای اینکه وارد بشن، باعث شدن که این ضربه های جبران ناپذیر نه تنها به خودشون که به خانوادهشون هم وارد شد. حالا انشالله در برنامه آینده دوستان تصمیم دارم یک مقداری وارد مباحثی در مورد نیروهای تاریک‌تر بشیم که در اونجا همین بحث رو ادامه بدیم با نیروهایی از تاریکی که شاید قبلا هم براتون معرفی کردم، منتها یه مقداری بحثشون رو تخصصی تر پیش بریم. از اینکه با ما همراه هستید و همراه شدید سپاسگزارم. ضمناً دوستان امروز آخرین روزی هست که عزیزان درخواستشون برای بسته تخفیفی زمان هست تا قبل از ساعت 12 شب امشب میتونید برای این کار درخواست بدید و حالا درخواستتون ثبت بشه و یا امروز یا فردا بسته براتون طی شرایطش ارسال خواهد شد. کانال لایو ماورا رو هم حتما زحمت بکشید از روی آخرین اولین کامنتی که هست در ذیل کلیپ برید و اون رو هم سابسکرایب بکنید که انشالله در اونجا پرسش و پاسخ رو داشته باشیم. تا برنامه بعد و تا آموزش دیگر انشالله
شما رو به دادار پایدار میسپارم و دادار پایدار یاور شما گرامیان.